با نماز کمک بخواه. اگر در زندگی مشکل داری با نماز کمک بخواه. اگر در مالت خسارت دیده‌ای با نماز کمک بخواه. و اگر وظیفه خوب نیافتی با نماز کمک بخواه. اگر موفق به ازدواج نشدی، اگر میان تو و همسرت نزاع و کشیدگی ایجاد شده، اگر فرزند نداری با نماز کمک بخواه. اگر مصیبتی بر تو آمده، اگر چیزی را نفهمیدی و درکش برایت مشکل است، و اگر سخن را خواستی به یاد بیاوری ولی فراموش کرده ای با نماز کمک بخواه. هرگاه جامعه صالحی برای زندگی نیافته ای با وسیله نماز کمک بخواه. هرگاه دلت تنگ شده، هرگاه مردم از تو متنفرند و هرگاه اشک تضرع در چشمانت خشکید و هرگاه مردم اذیتت نمودند با نماز کمک بخواه. خواهرم و ای برادرم، چقدر از این آیه دور شده ایم که الله می فرماید واستعینوا بالصبر والصلاة، با صبر و نماز از الله کمک بخواهید. مشکلات می آید، مصیبت می رسد، همسر می میرد، والدین وفات می کنند، فرزندان از دست می روند، خانواده ها از هم می پاشد، مرد از خانه جدا می شود. در این همه حالات کیست که با سجده به درگاه الله مشکلش را حل کند و این آیه را با ذره ذره وجودش احساس کند که واستعینوا بالصبر والصلاة؟ آیا کسی هست که این ندای حق را با قلبش احساس کند؟ آری، با نماز کمک بخواه. نماز تنها عبادت نیست که فرق میان مسلمانی و کفر باشد. ما فراموش کرده ایم که نماز بزرگتر از این قضیه مسلمان بودن و کافر بودن است. تو مسلمان، ای کسی که نماز میخوانی، آیا تأثیرش را در زندگیت دیده ای؟ آیا لذت و طعم و شیرینیش را چشیده ای؟ آیا بجای چشم از قلبت گریسته ای؟ و آیا این را احساس کرده ای که تو در مقابل پروردگار جهانیان میستی، آن الله عزوجل که خالق و پادشاه جهانیان است؟ آیا تا به حال این احساس به تو دست داده است؟ ما چرا نماز میخوانیم؟ به خاطری که دوست داریم و از آن لذت میبریم، یا مانند کسی هستیم که دین را ادا میکند که اگر قبول شد شد، اگر نشد نشد؟ اگر از گروه دوم هستیم، بدون شک قلب‌های من مرده است و باید معالجه شود. به همین خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگامی که از دوزداران نماز صحبت می‌کردند گفتند پاداش آنها در روز قیامت این است که آنها در زیر سایه عرش الله قرار می‌گیرند. چرا؟ زیرا آنها نماز را دوست دارند، آن را ادا می‌کنند و در نماز با خشوع و تضرع کامل گریه می‌کنند. هرگاه پیشانیشان را در خاک برای الله می‌گذارند و سبحان ربی الاعلی میگویند، بزرگی و عظمت الله را با تمام وجود حس می‌کنند. ای مسلمان، هرگاه مشکلی داری با نماز حلش کن و نمازهایت را عاشقانه بخوان، زیرا نماز برقراری ارتباط با الله توانا و رحیم و مهربان است. نماز معراج توست. نماز ستون دین است. نماز درس توحید، رمز اخلاص و راز عبودیت است. نماز سکینه روح و آرامش خاطر و وقار ظاهر است. پس با نماز کمک بخواه، زندگیت را خوشبخت بساز و پروردگارت را خوشنود.